واقعا ما همیشه که عبادت میکنم، نماز میخوانم، از خدای خود میخوایم که همچون روزی را نیاره که من از وطنم، از زادگاهم، از جایی که با تمام وجودم دوست دارم دور شوم. اصلا این را نمیخوایم. بسیار حسابت دارم، حتی وقتی که ما طرف پاسپورت میایم، حتی در خانه که گپ از این میشه که ما باید مهاجرت کنیم، یک سوی بریم، ما همه قنجه گرفون میشیم. ما وقتی که خرد بودم نظر در محیط جنگی کلان شدیم میترسم، به خاطر که همیشه در محیط پنتون که بودیم انتحار شده، حتی در داخل پنتون ما انتحار شده. فقط از طالب یک چیری که در زیر ما میآید، یک چیری وحشت از جنگ، از انتحار، از کشت، از خون است. دیگه به جز ما در طالب نه تغییری را میبینیم، نه کدام خوبی و نه چیز دیگره. Many people don't want to leave Afghanistan because they love their country. Here, they want to see with their families. But if there is war, and there is infighting, then what is the choice? So we have no choice but to leave, like we did in the past.